سلام دوستان، یه سوال خیلی مهم. میدونستید بعضی میوه هایی که هر روز میخورید میتونن یه شبه ریسک سکته مغزی یا قلبی رو بالا ببرن و حتی باعث لخته شدن خون بشن؟ خیلی ها فکر میکنن میوه ها همیشه سالمن. اما بعد از 60 سالگی بدن تغییر میکنه و بعضی از چیزهایی که قبلا سالم بودن میتونن خطرناک بشن. امروز میخوایم 9 میوه‌ای که باید بعد از 60 سالگی با احتیاط مصرف کنید رو معرفی کنیم. مهمترین میوه آخر ویدیو گفته میشه. پس تا آخر همراه من باشید. از اینکه شروع کنیم، اگه میخواید از قلب و مغزتون محافظت کنید و سالم بمونید، حتما این ویدیو رو لایک کنید و تا آخر ببینید تا نکات مهمش همیشه یادتون بمونه. میوه شماره 9، موز. همه موز رو یه میان وعده سالم و خوشمزه میدونیم. اما بعد از 60 سالگی شرایط بدن تغییر میکنه. عملکرد کلیه ها کندتر میشه و اگه دیابت یا فشار خون دارید و یا داروهای خاص مصرف میکنید، پتاسیم موجود در موز ممکنه توی بدن جمع بشه. این جمع شدن پتاسیم باعث ضربان نامنظم قلب، گرفتگی رگ‌ها و حتی سکته میشه. تصور کنید یه موز که قبلا فقط انرژی میداد حالا میتونه به قلب فشار بیاره. پس بهتره روزانه فقط یک عدد موز کوچیک بخورید و بیشتر از اون رو یک باره مصرف نکنید. ترکیب موز با میوه های دیگه مثل سیب یا توت هم راه حل خوبیه. میوه شماره 8، انگور. انگور یکی از محبوب ترین میوه هاست و همه عاشق خوشمزگیش هستیم. اما قند بالای انگور میتونه فشار خون و قند رو بالا ببره. پوست و هسته انگور هم ترکیباتی داره که خون رو رقیق میکنه. برای افراد بالای 60 سال که داروهای رقیق کننده مصرف میکنن، زیاد خوردن انگور میتونه باعث خونریزی داخلی و یا سکته مغزی هموراژیک بشه. بهتره روزانه یک مشت کوچیک انگور بخورید و اون رو با ماست و آجیل ترکیب کنید تا قند خون آهسته تر بالا بره. میوه شماره 7، آناناس. آناناس میوه‌ای خوشمزه و سرشار از ویتامین C و آنزیم بروملینه که التهاب رو کاهش میده. اما مصرف زیادش باعث میشه قند خون سریع بالا بره و فشار روی قلب و رگ‌ها افزایش پیدا کنه. حتی بروملین میتونه اثر داروهای رقیق کننده خون رو بیشتر کنه و خطر خونریزی داخلی ایجاد کنه. برای سالمندان بهتره که چند تکه کوچیک از این میوه رو بخورن و یا اون رو با ماست یا آجیل ترکیب کنن تا قند خون آهسته تر بالا بره. میوه شماره 6، هندوانه. هندوانه خنک و آب داره و همه دوستش داریم. اما شاخص گلایسمی بالایی داره و قندش سریع وارد خون میشه. این مسئله مخصوصا برای افراد بالای 60 سال میتونه باعث ضعف رگ‌ها و فشار به قلب بشه. همچنین لیکوپن موجود در هندوانه خون رو رقیق میکنه. پس اگه داروی رقیق کننده مصرف میکنید، زیاد خوردنش میتونه خطر خونریزی مغزی داشته باشه. بهترین توصیه میتونه این باشه که هر روز 2 تا 3 تا برش کوچیک بخورید و اون رو همراه با فیبر یا پروتئین مصرف کنید. میوه شماره 5، پرتقال و آب پرتقال. پرتقال و آب پرتقال قند دارن و اسیدی هستن. مصرف زیادشون باعث نوسان قند خون و فشار روی رگ‌ها میشه. برای سالمندان بالای 60 سال بهتره روزانه یک پرتقال متوسط بخورن و از نوشیدن آب پرتقال زیاد خودداری کنن. خوردن پرتقال کامل با پوست و فیبرش باعث میشه قند خون آهسته تر وارد بدن بشه و فشار روی قلب و رگ‌ها کمتر بشه. میوه شماره 4، سیب شیرین. سیب شیرین هم خیلی خوشمزه است، ولی بعضی از انواعش مقدار زیادی فرکتوز دارن. مصرف زیاد سیب شیرین باعث افزایش قند خون و فشار روی رگ‌ها میشه و حتی میتونه سکته قلبی یا مغزی رو افزایش بده. آب سیب هم قند بیشتری وارد خون میکنه و برای سالمندان بالای 60 سال خطرناکتره. پس بهتره روزانه یک سیب متوسط بخورید و از انواع خیلی شیرین یا آب سیب زیاد خودداری کنید. میوه شماره 3، گیلاس. گیلاس آنتی اکسیدان داره و خون رو رقیق میکنه.
اما برای افراد بالای 60 سال که داروی رقیق کننده مصرف میکنن، مصرف زیادش میتونه خطر خونریزی و حتی سکته مغزی رو بالا ببره. پس بهتره این میوه رو به مقدار کم و کنترل شده بخورید. میوه شماره 2، توت فرنگی. توت فرنگی خوشمزه و سرشار از ویتامین C، اما یکی از آلوده ترین میوه ها به آفت‌کش و سموم کشاورزیه. سالمندان توانایی دفع سموم کمتری دارن و مصرف زیاد توت فرنگی میتونه به رگ‌ها و مغز آسیب بزنه و خطر سکته و زوال شناختی رو بالا ببره. پس توت فرنگی ارگانیک یا محلی بخورید و چند عدد در روز کافیه. اگه تا الان همراه من بودید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ نکته مهمی درباره سلامت سالمندان رو از دست ندید. میوه شماره 1، انبه. و اما مهمترین میوه انبه است. انبه خیلی خوشمزه و محبوبه، اما قند طبیعی بالایی داره و باعث میشه قند خون خیلی سریع بالا بره. این نوسانات برای سالمندان بالای 60 سال میتونه انرژی مغز رو کم کنه، حافظه رو ضعیف کنه و حتی باعث سرگیجه و آسیب سلولهای عصبی بشه. مصرف زیادش روی لوزالمعده فشار ایجاد میکنه و ریسک مشکلات قلبی و سکته را بالا میبره. بهترین کار اینه که مقداری کمی از این میوه بخورید و اون رو با مغزها یا سبزیجات ترکیب کنید تا قند خون آرومتر بالا بره. هر کدام از این 9 میوه ارزش غذایی بالایی دارن و برای سلامتی مفیدن، اما بعد از 60 سالگی باید به اندازه مناسب مصرف بشن. تنوع میوه ها و ترکیب اونها با فیبر و پروتئین باعث میشه بدن قند رو بهتر مدیریت کنه. اگه این ویدیو براتون مفید بوده، حتما لایک کنید، با دوستان و خانواده به اشتراک بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید تا نکات بعدی سلامت سالمندان رو از دست ندید.